سلام، من منصور عبداللهی هستم. امروز اومدیم با بررسی دوربین CW300. یه دوربین امنیتی فوق‌العاده واسه محیط‌های داخلی و بیرون. یه دوربین با لنز 4 مگاپیکسل و رزولوشن تصویر بالای 2K. کابل RJ45 یا همون کابل شبکه پشتیبانی میکنه، ضد گرد و غبار و ضد آب. با اون همراه باشید. امروز اومدیم با بررسی دوربین CW300 از شیائومی، یه دوربین امنیتی فوق‌العاده واسه محیط‌های داخلی و بیرونی. با اون همراه باشید. اگه بخوام یه توضیح کلی در رابطه با این دوربین بدم، میتونم بگم یه دوربین با لنز 4 مگاپیکسل و رزولوشن تصویر بالای 2K. امکاناتش رو بخوایم بررسی کنیم، مثل همه دوربین‌های شیائومی از هوش مصنوعی پشتیبانی میکنه، حرکات انسان از حیوان رو تشخیص میده، حالت‌های اختصاصی کودکان رو داره و اینکه قابلیت چرخش داره، قابلیت چرخش 360 درجه عمودی و 160 درجه افقی. شما میتونید تو این دوربین قابلیت چرخش رو داشته باشید. یکی از قابلیتاش اینه که کابل RJ45 یا همون کابل شبکه پشتیبانی میکنه. یعنی یکی از معضلایی که ما تو دوربینای شیائومی داشتیم این بود که خیلی اوقات وقتی که فاصله از وای فای زیاد میشد ما نمیتونستیم این دوربینا رو کانکت کنیم، ولی این دوربین خیلی راحت میتونید با استفاده از سوکتی که کابل شبکه میخوره متصلش کنید و تو هر نقطه‌ای که بخواید متصلش کنید. ارتباطش با میهم فوق العاده راحت انجام میشه. ضد گرد و غبار و ضد آب. مکالمه دو طرفه داره و اینکه واسه چه جاهایی میشه در کل استفادهش کرد. میتونیم واسه حالا منزل استفاده کنیم، میشه واسه محیط‌های بیرونی مثل باغ و باغچه استفاده کرد، میشه واسه کودکان و سالمندان استفاده کرد و یا محیط کار. به هر حال یه دوربین فوق‌العاده کامل و جامع. تا آخر ویدیو همراهمون باشید. فقط حمایتمون کنید، لایک، کامنت، اشتراک گذاری ویدیو و اگر سوالی داشته باشید اینستاگرام، یوتیوب، آپارات، پشتیبانی وبسایتمون بروز کالا بایو در خدمتتون هستیم. واسه حمایت بیشتر خرید از وبسایت خودمون بروز کالا بایو انجام بدید. بریم که ویدیو رو با هم ببینیم. بچه‌ها تو این قسمت می‌خوایم متریال طراحی رو بهتون نشون بدیم. خب همیشه دوربینای شیائومی میتونم بگم یکی از بهترین متریال‌ها رو داشته و این یکی باز اصلا خیلی باحال‌تره. هم از نظر وزنی خیلی سنگین‌تره و هم از نظر جثه‌ای، به خاطر اینکه تو محیط‌های بیرونی نصب میشه. حالا بریم پس یه نگاهی تو متریال و طراحیش با هم دیگه بندازیم. اول از همه بریم با متریال و طراحی شروع کنیم. میتونم بگم که این دوربین خیلی مقاومه. جنس بدن هم که مشاهده می‌کنید پلاستیک ABS ساخته شده که این پلاستیک یه نوع پلاستیک با مهندسی فوق‌العاده بالاست که در برابر ضربه و حرارت و مواد شیمیایی میتونم بگم مقاومت خیلی خوبی داره و اینکه باعث میشه که وزن دوربین کمتر بشه. اگه بخوام شکل ظاهریش رو ببینیم میتونم بگم که این دوربین یک طراحی استوانه‌ای خیلی خیلی مدرن داره و میشه هر جایی تو هر نقطه‌ای ازش استفاده کرد. در کل همیشه دوربین‌های شیائومی با طراحی خیلی خاص و خطوط ساده طراحی میشن و وزن این دوربین نسبت به دوربینایی که من حالا مقایسه کردم سنگین‌تره. یکی از امکانات این دوربین قابلیت چرخشه که میتونه به صورت 360 درجه افقی و 160 درجه عمودی واسمون به وسیله نرم افزار میهم چرخش داشته باشه. اما اگه بخوایم قسمت جلوی این دوربین رو ببینیم میتونیم لنز دوربین رو مشاهده کنیم و قسمت پایین میتونیم لوگوی شیائومی رو مشاهده کنیم که شیائومی نوشته و قسمت پشتی میتونیم اسپیکر قدرتمندش رو ببینیم. به ظاهر که خیلی خفن میاد، حالا بیشتر میریم توضیح میدیم راجعش. و اما یه دونه کابل به دوربین اضافه شده که میتونیم پاور و کابل اتصال شبکه رو مشاهده کنیم. داخل بسته‌بندی این محصول یه دونه آداپتور فوق‌العاده با کیفیت، یه دونه پایه واسه اتصال به دیوار، پیچ ها و رول پلاک ها و یه دونه محافظ برای سوکت شبکه رو میتونیم مشاهده کنیم. و اگه بخوام اندازه ارتفاع این دستگاه رو ببینیم، میشه هولوش تقریبا 15 سانت ارتفاع این دستگاه، عرض این دستگاه حدود 10 سانتی متر و عمق این دستگاه هم حدود 11 سانتی متر. این دستگاه هم ببینیم حدود 500 گرم وزن خود دوربین.
اگه بخوایم این نگاه کوتاه به کیفیت تصویر این دوربین داشته باشیم، یه لنز 4 مگاپیکسل روی این دوربین کار شده که رزولوشن بالایی توی در اختیارمون قرار میده و اینکه از فناوری واید داینامیک رنج یا هم WDR پشتیبانی میکنه که خیلی تصاویر وسیع در اختیارمون قرار میده و دیدرش برهنگی داره. حالا ما یه سری تصاویر اینجا واسهتون قرار میدیم که تو محیط‌های عادی گرفته شده. به نظر من از نظر کیفیت تصویر عالی بود. الان دقیقاً تصویر رو من روی کیفیت توکش گذاشتم و این کمیته که دارید مشاهده میکنید رزولوشن رو میتونید بگید دقیقاً یعنی پشت ویترین ماست، یعنی پشت شیشه قرار داره. حالا خیلی همه چی واضح و شفافه و اینکه حالا من اگه بخوام زوم این دستگاه هم بهتون نشون بدم، شما خیلی راحت میتونید زوم کنید و اینکه زوم این دستگاه رو ببینید به چه شکله. در کل با توجه به اینکه دوربین 4 مگاپیکسلیه همه چی توش خیلی شفاف، خیلی اوکی و خیلی واضحه. اسکرین ها رو که دارید قشنگ میبینید. میتونم بگم که تو تصویر که فوق العاده است، یعنی خیلی خوب داره عمل میکنه. البته این تصویری که ما داریم روی مثلا حالا در افزار نیهوم میبینیم باز خروجی که حالا میشه گرفت و روی میکرو اس دی متفاوت تر میشه. ببینید بچه، واسه اتصال این دوربین شما باید نرم افزار میهوم رو نصب کنید. ما آموزش نرم افزار میهوم رو ساختیم، اینجا واسهتون قرار میدیم که ویدیو طولانی‌تر از این نشه. بالا واسهتون لینکش رو قرار میدیم. اول آموزش نرم افزار میهوم رو ببینید. الان در حال حاضر بهترین منطقه اوریجن واسه تنظیم نرم افزار یا عراق یا سنگاپور و مالزی و اینجور کشور است. حالا بریم ادامه بدیم. خب برای اتصالش فقط لازمه آداپتورش رو به برق متصل کنیم و فیشش متصل کنیم. چراغ نارنجی رنگ جلویی روشن میشه و ببینیم آیا صدایی هم داره یا نه. همه دوربین‌های شیائون وقتی روشن میشن یه صدایی دارن، یه خوش آمدگویی دارن معمولا. بله، لنز دقیقاً شروع کرد به چرخیدن. Please use your phone to scan the QR code on the label of the camera to enter the configuration page. Waiting for connection. حالا میگه واسه اتصال همون QR کدی که روی میهوم هست تو متصل کن تا کانکت برقرار شه. بریم که با هم دیگه اینو متصل کنیم. تو این قسمت هم اتصالش توضیح بدیم. فقط در نظر داشته باشید که این دوربین از دو طریق میشه کانکت بشه. یکی از طریق کابل شبکه و یکی از طریق خود سیستم وایرلس. و اینکه وایرلسی که استفاده می‌کنید حتما باید رو پهنای باند 2.4 گیگاهرتز باشه و رو وای فای حالا 5 گیگاهرتز این دوربین ها کانکت نمیشن. اینو حتما در نظر داشته باشید. خب بریم حالا با هم کانکت شدنش رو ببینیم. حالا اسکرینم واسهتون میذارم که کامل ببینید. اول از همه نرم افزار میهوم رو باز می‌کنید. زمانی که نرم افزار میهوم باز شد به علاوه بالا رو روش کلیک می‌کنیم و اد دیوایس رو انتخاب می‌کنیم. زمانی که اد دیوایس رو انتخاب کردیم اینجا میگه باید به لوکیشن دسترسی داشته باشیم. بله، ما لوکیشن هم اینجا میایم. لوکیشن هم میایم اینجا باز میکنیم. زمانی که لوکیشن رو باز کنیم دوربین رو شناسایی میکنه. اگه دوربین شناسایی روش کلیک میکنیم، اما اگر 1% دوربین شناسایی نشد از قسمت بالا سرچ میتونیم انتخاب کنیم و حالا CW300 رو بزنیم و انتخاب بشه. اینجا از ما میپرسی که میخوایم به صورت کابل متصل بشید یا به صورت وایرلس. ما به صورت حالا وایرلس رو انتخاب میکنیم. دقیقاً تماسمو ریجکت کنم. گزینه نکست رو میزنیم. اینجا میگه حتما نام وای فای و پسورد وای فای واسه اتصال باید بهش بدیم. انتخاب میکنم نام وای فای و پسورد وای فای. گزینه نکست رو انتخاب میکنم. شروع میکنه کانکت شدن. چند لحظه اینجا صبر میکنیم تا پیغام کانکت بیاد. اینجا میاد میهوم و وای فای رو به وای فای دوربین متصل میکنه. یه چند لحظه زمان میبره. زمانی که حالا شما صبر کنید با گزینه کانکت شدن اینجا مواجه میشید. بعد اینجا میگه که یا باید این قسمت پشتی دوربین رو اسکن کنید یا اونجا میزنید نو QR کد و وقتی بزنید یه عددی رو دوربین واسمون میخونه. مثلا میگه حالا به انگلیسی میگه 3 2 مثلا 5. حالا اون عددی که میخونه رو دقیقاً ما توی این قسمت حتما وارد میکنیم و بعد مجدد 100% میشه و دوربین بعد از حالا حدود چند دقیقه متصل میشه. این قسمت زیاد عجله نکنین. سعی کنید کامل انجام بشه و اینکه ما حالا البته آموزش ساخت اکانت میهوم هم کامل دادیم که براتون قرار دادیم تو قسمت قبل
آموزش حتما ببینید تا به مشکل نخورید. کشورتون رو یا رو عراق بذارید یا سنگاپور یا روی حالا کشورهای دیگه بجز کشور ایران. حالا آمریکا هم جدیداً مقدار با تداخل مواجه شده. حالا اینجا اگر شما میهوم نصب کرده باشید مثلا میتونید بگید واسه کجا میخواین، ما واسه بروزکالا رو انتخاب میکنیم، گزینه نکست رو میزنیم، گزینه نکست رو اینجا میزنیم و بعد از چند دقیقه دوربینمون متصل میشه و اون تصویری که به ما میده رو میتونیم حالا اینجا مشاهده کنیم. خب بریم که با آریا ما در بیرون قرار داریم، با اینترنت همراه اول متصلیم ببینیم که چجوری عمل میکنه. سلام آریا. سلام خوب هستین؟ صدامو داری؟ صدامو داری؟ آره دارم صدا تو. صدا خیلی هم خوب میاد، شفاف، واضح، دقیق، بلند. شفاف دارم کنیم. من با اینترنت همراه اولم و شما با اینترنت مخابرم. همه چی عالیه، خیلی هم عالیه. صدا تو هم خوب میاد، خیلی خوب میاد اصلا. قشنگ میفهمم چی میگی. به نظر من خیلی باحال. صدا دو طرفش اوکیه. مرسی. خب بچه‌ها، یکی از قابلیتایی که این دوربین داره و حالا دوربین‌های در کل دیگه متمایزش میکنه هوم مانیتورینگشه. البته اکثر دوربین شیائومی دارن نسبت مثلا به دوربین‌های همرده خودش. شما فقط لازمه وارد قسمت ستینگ و هوم مانیتورینگ بشین. تو هوم مانیتورینگ رو روشن کنید، دکمه هوم مانیتورینگ رو. حالا اینجا میگه که مثلا هوم مانیتورینگ به چه شکل باشه، 24 ساعته باشه یا بتونید شما به صورت مثلا منوال شخصی این کارو انجام بدید. میزان حساسیت سنسور چقدر باشه، بالا باشه، پایین باشه یا متوسط باشه و نوتیفیکیشن ها در هر چند دقیقه یک بار واسمون ارسال بشه، یعنی پشت سر همه نوتیفیکیشن ها ارسال نشه. یه قسمت هم داریم دتکشن نوتیفیکیشن که اینجا میتونیم مشخص کنیم که آقا زمانی که فقط مثلا شخص رو دید این کار انجام بشه یا هر حرکتی دیدی واسه ما بیاد نوتیفیکیشن رو ارسال کنه. این قسمت هوم مانیتورینگشه. یه قسمت دیگه هم داره که شما میتونید اکانت شیائومی رو بخرین. حالا اینجا قیمتش رو مثلا گفته واسه 7 روز مثلا ویدیو ضبط کنه در ماه 2 ماه $49. اگر 30 روز ویدیو رو مثلا ضبط کنه 3 ماه $49 که اگر این اکانت های شیائومی رو بخریم علاوه بر این که تمام این فایل های ما رو میاد رو فضای کلودمون ضبط میکنه، حتی اگر رممون هم به هر دلیلی دوربین سرقت بره، دوربین رو ببرن، رم رو از دست بدیم، به هر حال توی فضای اینترنت ما این اطلاعاتمون رو تو فضای اینترنت به هر حال داریم. حالا واسه اینکه نوتیفیکیشنمون هم ببینیم فقط لازمه تو همین قسمتی که دوربین دکمه اوپن رو میزنیم این قسمت گزینه اول وارد بشیم. اینجا بهمون میگه که دقیقاً تنظیماتو که ما اینجا انجام دادیم بهمون توضیح داد که تا که فعاله و به چه شکله. الان مثلا یه پرسن دتکت تشخیص داد که ما زمانی که روش کلیک میکنیم دقیقاً اون حرکت ما رو میاد در فضای اینترنت بازخونی میکنه و بهمون نشون میده دقیقاً این حرکتی که تشخیص داد در ساعت 13:55. خب واسه اینکه ما بخوایم ضبط هم انجام بدیم میتونیم یه دونه میکرو اس دی اینجا قرار بدیم. به محض اینکه میکرو اس دی رو قرار بدیم صدا رو میشنویم. خب بچه‌ها، زمانی که ما رم رو داخل خود دوربین قرار دادیم گزینه اوپن رو میزنیم، 3 نقطه بالا رو میزنیم، منیج استوریج رو میزنیم و اینجا SD کارت استاتوس وضعیت ضبط رو بهمون نشون میده. قسمت اولی که میگه آن باشه یا آف باشه ضبطمون روی آن باید حتما قرار بدیم. ریکورد مود رو میتونیم روی ریکورد مود آلویز که همیشه ضبط کنه قرار بدیم. با توجه به اینکه این دوربین 256 گیگابایت رم پشتیبانی میکنه میتونیم یه اولوچ 25 روز ضبط رو روی 256 داشته باشیم. اما اگر فرض حالت حرکت بزنیم که تا چندین ماه ضبط داریم. حالا رم هر چی پایین‌تر باشه تقریبا 128 اولوچ 2 هفته ضبط میکنه، رو رم 64 هم تقریبا حدود 1 هفته ضبط رو انجام میده. کلا اتصال و روش گذاشتن میکرو اس دی روش به همین شکل بود. حالا بریم تو قسمت بعدی ببینیم که چجوری میتونیم فایلایی که ضبط شده رو با هم دیگه ببینیم. واسه اینکه فایل‌ها رو ببینیم مجدد گزینه اوپن رو میزنیم، رو قسمت پلی بک که بیایم دقیقاً فایل هایی که ضبط شده رو اینجا بهمون نشون میده. قسمت اول جدول تاریخه که میتونیم تاریخمون رو به میلادی انتخاب کنیم، یا اینکه میتونیم توی این قسمت ما همینجوری گنده مشاهده میکنید تصاویر رو
مثلا قبل رو ببینیم، بعد رو ببینیم یا هر چیز دیگه ای رو میتونیم توی این قسمت مشاهده کنیم. یه قسمت هم داریم آل پلی بک ویدیو که میاد اینها رو به صورت فایل های چند ثانیه برامون حالا دسته‌بندی میکنه که ما میتونیم اینو انتخاب کنیم و هر کدوم خواستیم بریم. یه قسمت هم داریم به نام کلود. زمانی که ما حالا فضای ابری شیائومی رو خریده باشیم، فایل هایی که ضبط میشه به قسمت کلودمون ضبط میشه. اینم بوده از حالت پلی بک یا همون پخش فیلم های ضبط شده. یه توضیح در رابطه با مقاومت در برابر گرد و غبار و آب و هوا رو خدمتتون بدم. این دستگاه IP66 داره، یعنی در مقابل گرد و غبار به صورت کامل مقاومه، اما در مقابل آب به صورت پاشش، یعنی مثل باران و نمیدونم بالا پاشش آب و اینها کاملا مقاومه. اینکه داخل آب بندازیم نه، همچین استفاده نمیشه ازش کرد، ولی تو محیط‌های بیرون خیلی راحت میتونیم نصب کنیم و بدون هیچ مشکلی میتونیم تو محیط‌های بیرون از این دوربین استفاده کنیم. ممنون که ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. سعی کردیم همه چی رو واسهتون بررسی کنیم. بازم اگر سوالی باشه اینستاگرام، یوتیوب، آپارات، پشتیبانی وبسایتمون بروسکالا با یو در خدمتتون هستیم. واسه حمایت از ما از وبسایت خودمون بروسکالا با یو خریدتون رو انجام بدید و اگر می‌خواید محصولی رو واسهتون بررسی کنیم کامنت ها واسمون بنویسید و اگر می‌خواید محصولی واسهتون بررسی کنیم تو کامنت ها واسمون بنویسید و اگر می‌خواید محصولی رو واسهتون بررسی کنیم تو کامنت ها برامون بنویسید. حتما این کارو انجام بدید. خدا نگهدار.